در این جلسه تنظیمات قسمت‌های مختلف نرده در رویت رو داریم. پس تا انتها با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آریکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب رو هنوز سابسکرایب نکردید، لطفاً بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تو اکتیو کن که هیچ آموزش رو از دست ندید. دوستان، در این جلسه میخوام وارد تنظیمات نرده بشم و آموزش تنظیمات رو شروع کنم. اوکی، بدون مطلب بیشتر وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. یه نیو پروژکت باز میکنیم. یونیت ستاپ رو تنظیم میکنیم. UN لینکس رو میذاریم روی میترز، راوندینگ تو دسیمال پلیسز، یونیت سیمبول هم میذاریم روی M. اوکی میکنیم. خب بریم وارد 3D بشیم. اینها رو هم میبندم. خب دوستان، ریلینگ رو میزنم. از اینجا نرده مورد نظرم رو انتخاب میکنم و وارد ادیت تایپ میشم. دوپلیکیت میگیرم. مثلا اسمش رو بذاریم My Railing System Family. اوکی میکنم و نردم رو ترسیم میکنم. Exit Finish. خب دوستان، همینطور که در حالت انتخاب هست وارد ادیت تایپش میشم. در قسمت پریویو ما یه پریویوی از نرده داریم که میتونه برامون کاربردی باشه. در قسمت ویو 4 تا الیویشن رو داره، بک، فرانت، لفت، رایت و فلور پلان رو نشونمون میده و 3D رو که ما در 3D میتونیم به کمک شیفت و موس کاملا نرده رو اوربیت کنیم. خب یه ذره من اینو بزرگترش کنم. از همین ابتدا شروع به آموزش میکنم. در قسمت کانستراکشن ریل استراکچر داریم. وقتی که ادیت رو بزنیم وارد تنظیمات ریل ها میشیم. ببینید رو هر کدوم از اینها حرکت کنم در پریویو رنگش تغییر میکنه به رنگ آبی در میاد که شما دسترسی های متفاوتی در این قسمت دارید. در اینجا میتونید اسم ریلتون رو عوض کنید. 2 تا ستون اینجا داریم، آفست و هایت، که هایت یعنی ارتفاع محل قرارگیری ریلمون نسبت به کف لول و آفست یعنی فاصله ریل از نرده. اگر من بگم 50 سانت آفست بده، به وضوح شما میبینید که منظور من چیه دقیقا، یعنی اینکه فاصله این یه دونه ریل از خود نرده. اینو دوباره 0 کنیم، اپلای کنیم که برگرده سر جاش. که هر کدوم از این ریل ها رو میتونیم بهش ارتفاع متفاوت از کف لول بدیم و همچنین بهش آفست بدیم نسبت به طراحی نردمون. و پروفایل داریم که میتونیم پروفایل های متفاوت بهش بدیم. اینها پروفایل های موجود در خود رویته که میتونیم ازش استفاده کنیم. همچنین میتونیم پروفایل های مختلف رو از سایت های مختلف دانلود کنیم و لود کنیم داخل پروژه و ازش استفاده کنیم. و متریال هم که میتونید متریال های مختلف انتخاب کنید و به ریلتون متریال بدید. ما به کمک اینسرت میتونیم یه ریل به فامیلی سیستممون، ریلینگ فامیلی سیستممون اضافه کنیم. اینسرت که بزنیم و میتونیم به کمک آپ اند داون جاشو تغییر بدیم. اپلای که کنیم در پریویو نشون میده. میتونیم اینجا بهش هایت بدیم، بهش آفست بدیم، همچنین پروفیلش رو عوض کنیم، همچنین بهش متریال بدیم. و اگرم نخواستیم انتخابش کنیم و به کمک دیلیت
اون رو پاک کنیم، اپلای کنیم و اوکی کنیم. مورد بعدی بالستر پلیسمنته که تنظیمات دو مدل بالستر رو بر میگیره. وقتی ادیت رو بزنیم هم ریگولار بالستر ها رو داریم که در جدول اول قرار داره و بالستر های اصلی یا پست رو داریم، پست بالستر رو داریم که در جدول دوم قرار داره که تنظیمات گسترده‌ای داره. ریگولار بالستر های میانی هستن که بین بالستر های اصلی قرار دارن. هر کدومشون تنظیمات مختص به خودش رو داره که کامل در جلسه مرتبط به بالستر بهتون آموزش خواهم داد. مورد بعدی تاپ ریل هست که در اینجا میتونیم هایتش رو تنظیم کنیم، بهش ارتفاع بدیم و همچنین از قسمت تایپ بیایم تنظیماتش رو انجام بدیم. دوپلیکیت بگیریم، تایپ های مختلفی در اینجا قرار داره، هر کدوم که خواستیم بهش نسبت بدیم و از اینجا پروفیلش رو عوض کنیم، ارتفاعش رو عوض کنیم، متریالش رو عوض کنیم و مواردی که در جلسه مربوط به تاپ ریل خواهم گفت. و دو تا گزینه اینجا داریم مربوط به هند ریل، این دوتا که اگر ما که فعلا روی نان هستش، اگر ما این رو باز کنیم وارد تنظیمات اصلی هند ریل میشیم. دو مدل هند ریل به صورت دیفالت در رویت وجود داره که هر کدوم که بخوایم میتونیم استفاده کنیم. همچنین در اینجا میتونیم متریال متفاوت بهش بدیم و تنظیمات مرتبط بهش رو انجام بدیم که وقتی اوکی کنیم اینجا گزینه پوزیشن باز میشه و شما میتونید پوزیشن لفت رایت و یا هر دو سمت رو بهش بدید. اپلای که کنیم در اینجا نشون داده میشه که هند ریلش به چه صورته. که هند ریل های موجود خیلی کاربردی نیست. من در جلسه مربوط به هند ریل آموزش ساخت هند ریل رو بهتون میدم که خودتون فامیلی مورد نظرتون رو بسازین و یا اینکه لود کنین و در ریلینگ سیستم فامیلیتون ازش استفاده کنید. خب به پایان این جلسه از جلسات آموزشی نرم افزار رویت رسیدیم. در این جلسه با یه سری از تنظیمات نرده آشنا شدیم. مبحث نرده بسیار گسترده هست، تا اینجا حسابی تمرین کنید. با لایک هاتون به من انرژی بدید. اگه سوالی داشتید کامنت کنید، من پاسخگو هستم و برای دوستانتون این ویدیو رو شیر کنید. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.